مردمی سربلند مسلمان، عیدتان مبارک باشد. من بهرام غفوری هستم. با شما اول صحت و سلامتی، بعداً عمری دراز، بعداً سربرکتی را در دسترخوان شما، در خاندان شما تمنا دارم. بگذار یگان کسی شما بیماری کسلی را نبینید. صحت و صحتمند باشید. خدا کند که تا ماه شریف رمضان دیگر تا عید دیگر ما و شما را با سری بلند با خوشحالی خداوند تعالی برساند. سربلند باشید. بار دیگر عیدتان مبارک. خانه خالی است خانه ما، خانه قشنگ و زیبا. خانه خالی است همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان. خانه خالی است خانه ما، خانه قشنگ و زیبا. خانه خالی است همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان. پشت سر افسانه گل، پیش گل باغی خزان پوش. یا که من باید بمیرم یا تو را سازم فراموش. سختی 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 سخت است، لحظه تلخی جدایی، لحظه که رخ بندی باز پس دیگر نایی نایی نایی. خانه خالی است خانه ما، خانه قشنگ و زیبا. خانه خالی است همه سرسان، خانه بی تو مثل زندان. خانه خالی است خانه ما، خانه قشنگ و زیبا. خانه خالی است همه سرسان، خانه بی